سلام دوستا، امیدوارم حالتان خوب باشه. امروز 3 دسامبر 2020 است. با دوست خوبم قماندان به مسجد دیدنی نامش چیست؟ چامل چا. بخشش باشه که تلفظم اشتباه بود دیگه. قماندان میگه که در این مسجد اردوغان 100 میلیون دلار مصرف کرده و یکی از جاهایی است که خیلی توریستا به دیدنش میره و امروز هم ما آمدیم و واقعا جای دیدنی هست و خیلی هم بزرگ مسجد است. موفق و کامگار باشید. دوست ما قماندان هم به شما یک سلام میرسه. من گفتن اول گذاشت که تقریبا در حدود 100 میلیون دلار در اینجا مصرف کرده و در داخل و بیرون مسجد تقریبا 65,000 نفر در یک وقت میتونه که نماز بخونه در اینجا. و یکی از بزرگترین مسجد در قاره اروپا است و خیلی در یک موقع خوبی قرار داره، یعنی چهار اطرافش تمام شهر معلوم میشه، یعنی همون 360 درجه که هست نمای زیبا داره. موفق و کامگار باشید.